یعنی همینی که دیدن یک نفر دیندار، این ذهن به رسوخ پیدا کردگی، یعنی این آدم در داخل ناخنک تاریک فکر، عقب افتاده، رجعی مثلا. نه اما بیاد با چند تا سخنان قلم به سلم و دین زیری سوال برد، پیامبر تنقید کند، هستن حتما نه این روشن فکر میشن. بعد حالا اگر فرض کنید که دیندارم باشد، وقت کدام دین ترجیح میدین؟ حتما دین مسیحیت ترجیح میدین. چرا؟ چون مثلا یکی در مراسماش پیانینه هم نواخته میشد، ارگان، موسیقی نواخته میشد، کافی در مسجدها. حتما این دینی پیشرفته باید باشد، مثلا مسجد نه مثلا حتما. یا فرض کنید اگر مسلمان هم که هست، اون مسلمانیش ترجیح میشد. یعنی آها مسلمان، چرا مسلمان؟ چون اگر مثلا نماز میخواند، این یک نوع ورزش، آخه روزه میگیرد، خب دیگه دوستان گوشمان امروز برای ورزشی خراب شدن، لاغر شدن در تلویزیون ها کم خواریتان بتوز، حتما این حکمت دارد. مثلا ترجیح میکنند، یعنی هر کاری هم میکنند برای خدا نه، چون روشن فکر نباید برای خدا باشد. و سیومین صفت از ویژگی‌هایی که برای روشن فکر در ذهن خود دارند و این مهمترین، این که روشن فکر یعنی باید شخصی باشد که حتما دارای مدرک رسمی، دکتری، نامزدی، حداقل دیپلم داشته باشد. کاری هم ندارن سطح دانش، یعنی این مرد چی دانش دارد اینه نمیپرسن هیچ وقت، اصلا دنبال این هم نیستن. همینی که دیدن فلانی دکتر، این روشن فکر، هرچی گویدم دیگه وحی منزل. بعد خودش با فرق میکند. مثلا فرض کنید کسی که در اروپا یا امریکا تحصیل کرده باشد، این روشن فکر تر حساب میشند از کسی که مثلا فرض کنید در روسیه مثلا تحصیل کرده است، یا کسی که در روسیه تحصیل کرده از کسی که در خود مثلا دوشنبه در یکی از دانشگاهاش تحصیل کرده، که این با روشن فکر تر. خب حالا فرض کنید یک نفر در کمبریج یا مثلا اکسفورد یا مثلا سوربن فرانسه تحصیل کرد، دیگه این روشن فکری که دیگه یعنی در داخل این پیامبر هستین، دیگه هیچ سخنش نباید رد شود، سخنانش وحی منزل، یک همچنین انسان. خب این متاسفانه شاید خنده آور به نظر رسد، اما این واقعیت است. اما ما الان باید ببینیم که روشن فکری واقعی کیست. نگاه کنید، اگر ما بخواهیم روشن فکر را تعریف کنیم که از خود این کلمه پیداست، معناش این خواهد بود، یعنی شخصی که اندیشه و فکری روشن دارد، روشن بین است، بیناست. شخصی بینا و کسی که اندیشه روشن دارد چند تا اوصاف باید داشته باشند که جدا ناپذیرند. من در این سخنرانی و اگر انشاءالله وقت نرسید در سخنرانی بعد هم ادامه‌اش خواهم گفت، باید داشته باشد. به نظر می رسد اولین صفت و ویژگی که هر روشن فکر باید داشته باشد این عقل گرایی است. یعنی به این معنا که روشن فکر یعنی شخصی با خرد، با بصیرت، اهل تدبر و تعقل، شخصی است که با خرافات، اندیشه های پوچواهی مبارزه می کند، اندیشه هایی را که تکیهگاه عقلی و منطقی ندارد